سلام، به ویدیوی دیگه با آلا کورچت خیلی خوش اومدین. تو این ویدیو قراره که یک رانر رومیزی خیلی زیبا رو بهتون آموزش بدم. خودم واقعا عاشقشم، خیلی قشنگه، با هر رنگی به بافینه زیبایی خودش رو داره. میتونید این کار رو ببافین و به عنوان سفره 7 سین ازش استفاده کنید و سفره 7 سین رو روش بچینید، خیلی خیلی قشنگ میشه. خب برای بافت این کار باید زنجیرها رو به تعداد زوج بزنید. من این سایز بزرگ رو 112 تا زنجیر زدم و البته نخ مرسریزه رو 2 نخه کردم. اگه با نخ مرسریزه بافته باشین میدونین که نخ مرسریزه یک نخ خیلی نازکی هستش. من اینو 2 نخه کردم. خب با قلاب 2 میلیمتر شروع میکنیم و نخ مرسریزه 1 گره میزنم با 58 تا زنجیر. این برای یک سایز کوچیکه. شما بسته به سایزی که میخواین ببافین، بسته به رومیزیتون، باید زنجیر بزنید. تعداد زنجیراتون هم باید زوج باشه. رج اول رو با پای بلند شروع میکنیم و اینکه تو لپ پشتی بافتمون، لپ پشتی زنجیرهامون شروع به بافت میکنیم. نگاه کنین، این زنجیرها رو برمیگردونیم، قسمت لپ پشتی شروع به بافت میکنیم. 3 تا زنجیر رو رد میکنیم و تو زنجیر 4م اولین پای بلند رو میبافیم. 6 بار دیگه این کار رو تکرار میکنیم. جمعاً 7 تا پای بلند میبافیم. این هم آخرین پای بلندمون. 7 تا پای بلند. 2 تا زنجیر میزنیم، 2 تا پایه رو یا 2 تا زنجیره رو رد میکنیم و تو زنجیره سوم 1 پای بلند میزنیم. خب این کار یه بار دیگه تکرار میکنیم. 2 تا زنجیره از پایه رو کم میکنیم، رد میکنیم و تو پایه سوم 1 پای بلند میبافیم. خب این پای بلند رو بافتین، 12 تا پای بلند دیگر رو هم ببافین. جمعاً 13 تا پای بلند باید داشته باشیم، قسمت وسط بافتمون. سینزده تا پای بلند رو بافتیم. 2 تا زنجیر میزنیم و 2 تا زنجیر از پایه رد میکنیم و تو زنجیر سوم 1 پای بلند میبافیم. این پای بلند رو که بافتیم دوباره 2 تا زنجیر میزنیم، 2 تا زنجیر از پایه رو کم میکنیم، رد میکنیم و 1 پای بلند دیگه میزنیم. خب علاوه بر این باید 12 تا پای بلند دیگر رو هم ببافیم.
توجه کنین این قسمت های وسط بافته که 13 تا پای بلند میخوره و گوشه های بافت از 7 تا پای بلند تشکیل میشه. یعنی برای شروع رجای دیگه قراره که اینا کم و کمتر شن. خب 13 تا رو بافتیم، 2 تا زنجیر میزنیم اینجا، دوباره 2 تا پایه رد میکنیم، تو پایه سوم 1 پای بلند میزنیم، 2 تا زنجیر و تو پایه سوم 1 پای بلند. این پای بلند رو که بافتیم 6 تای دیگر رو هم پای بلند میبافیم که جمعاً بشه 7 تا پای بلند. این قسمت انتهای رج هست که مثل اول رج میبافیمش. یعنی اول رج 7 تا پای بلند زدیم، انتهای رج رو هم 7 تا پای بلند میزنیم. خب 7 تا رو بافتیم، 3 تا زنجیر میزنیم برای بافت رج دوم و بافتمون رو بر میگردونیم. خب تو این رج باید پایه ها رو کمتر بافیم. مثلا اینجا ما انتهای رج 7 تا پایه بافتیم، تو رج دوم 5 تا پایه بلند میبافیم و 2 پایه رو رد میکنیم و نمیبافیم. بعد از این 5 تا پایه بلند 2 تا زنجیر میزنیم، 2 تا زنجیر میزنیم و تو اون 1 پایه بلند تکی که رج قبل زدیم نگاه کنین، تو اون 2 تا گندمی که بالاش قرار میگیره، توجه کنین من کاملا نشون دادم کدوم قسمت. تو این قسمت پای بلند 5 تا پای بلند تو همین قسمت میزنید، 5 تا پایه بلند تو 1 پایه تکی که رج قبل بافتیم. پنج تا پای بلندی که بافتیم 2 تا زنجیر میزنیم. از این 13 تا پای بلند، این 13 تا پای بلندی کنار دست من میبینید، 2 تا پایه رو رد کنید و تو پایه سوم 1 پای بلند بزنید و 8 تا پای بلند دیگه. جمعاً از این 13 تا پای بلندی که رج قبل زدیم 4 تا پایه رو نمی بافیم، 2 تا پایه ابتدایی و 2 تا پایه انتهایی. خب 9 تا پایه رو هم بافتیم. دوباره کاری که اول رج دوم انجام دادیم برای ادامه رج تکرارش میکنیم. 2 تا زنجیر و 5 تا پای بلند تو پایه تکی که رج قبل بافتیم تا انتهای رج. این کار رو تکرار کنید. خب انتهای رج
باز 2 تا پایه رد میکنیم و تو پایه سوم 1 پایه بلند میزنیم. علاوه بر این 1 پایه بلند 4 تا پایه بلند دیگر رو هم میبافیم، کاملا مشابه ابتدای رج. ابتدای رج ما 3 تا زنجیر زدیم به همراه 5 تا پایه بلند، انتهای رج هم 5 تا پایه بلند میزنیم. خب وسط بافتمون کاملا شبیه هم دیگه بافته میشه، اول و انتهای بافتمون هم شبیه هم دیگه. آخرین پایه بلند رو میبافیم و مثل هر ابتدای رج 3 تا زنجیر میزنیم و کارمون رو برمیگردونیم، بافتمون رو برمیگردیم. از این 5 تا پایه بلندی که انتهای رج قبل زدیم فقط 3 تا پایه رو پایه بلند میبافیم، فقط 3 تا رو، و مثل رج قبل 2 تا پایه رو نمیبافیم. در ازای هر 2 تا پایه‌ای که نمیبافیم 2 تا زنجیر میزنیم. خب در فضای زنجیره‌ای بین 5 تا پایه بلندی که یک جا بافتیم 5 تا پایه بلند میبافیم. 5 تا پایه بلندی که من تو 1 پایه بافتم رج قبل، بین هر کدومش ما 2 تا زنجیر زدیم، ابتدا و انتهاش 2 تا زنجیر زدیم. تو این زنجیره ها ما مثل رج قبل 5 تا پایه بلند یک جا میبافیم. خب توجه کنید ابتداش ما 2 تا زنجیر زدیم، خب این 5 تا رو هم که بافتیم باز 2 تا زنجیر میزنیم، چون قرار رج بعد این 2 تا تبدیل به 3 تا فضا بشن که توش 5 تا پایه بلند رو یک جا ببافیم. 2 تا زنجیر میزنیم، دوباره 2 تا پایه رو رد میکنیم، تو پایه سوم 1 پایه بلند میبافیم. 1 پایه بلند رو که بافتیم 4 تای دیگر رو هم پایه بلند میبافیم و مثل رج قبل ابتدا و انتهای این پایه بلند ها، یعنی 2 تا پایه از اول 2 تا پایه از آخر، رهاشون میکنیم و نمیبافیمشون. خب 5 تا بافتیم، 2 تا زنجیر میزنیم و دوباره کار اول رج رو تکرار میکنیم. تو فضای زنجیره‌ای، تو هر فضای زنجیره‌ای 5 تا پایه بلند میبافیم تا انتهای رج. خب انتهای رج 5 تا پایه بلنده که بافتیم 2 تا زنجیر میزنیم، دوباره 2 تا پایه رد میکنیم و تو پایه سوم 1 پایه بلند میزنیم و 2 پایه بلند دیگر رو هم میبافیم که جمعاً 3 تا پایه بلند میشن. خب اینم از انتهای رج سوم. رج چهارم رو شروع میکنیم، 3 تا زنجیر میزنیم و باز 1 پایه بلند میزنیم، 2 تا پایه رها میکنیم، به جاش 2 تا زنجیر میزنیم و تو فضای زنجیره‌ای دوباره 5 تا پایه بلند رو تکرار میکنیم. خب این 5 تا پایه بلند که بافتیم دیگه زنجیر نمیزنیم. نگاه کنید بین این 2 تا فضای 5 تا پایه بلندی که زدیم دوباره 5 تا پایه بلند میزنیم. درسته که بین این 2 تا ما زنجیر نزدیم ولی باید 5 تا پایه بلند رو ببافیم. خب و تو فضای زنجیره بعدی دوباره 5 تا پایه بلند و این 5 تا پایه بلندی که یک جا میزنیم رو از 1 2 تا به 3 تا تبدیل میکنیم. خب دوباره 2 تا زنجیر میزنیم و 2 تا پایه رد میکنیم، تو پایه سوم 1 پایه بلند میزنیم.
فقط همین یک پایه بلند رو میزنیم. 2 تا پایه رو رد میکنیم، به جاش 2 تا زنجیر میزنیم و دوباره تکرار اول رج. بعد این 5 تا پایه بلندی که ما یک جا میزنیم تو این رج 3 تا باشن. 3 تا پایه بلند 5 تایی ببافیم. انتهای رج 2 تا زنجیر میزنیم، 2 تا پایه رد میکنیم، تو پایه سوم یک پایه بلند میزنیم و باید یک پایه بلند دیگه هم بزنیم اینجا، چون یک پایه بلند باشه وجه قشنگی نداره. پایه بلند بعدی رو تو زنجیرهایی که ابتدای رج قبل زدیم میبافیم، همونجور که تو تصویر میبینید. خب از رج بعد قراره که این پایه بلندایی که ابتدا و انتها و وسط رج میزنیم، پایه بلندای تکی، قراره که بیشتر بشن و اون 5 تا پایه بلندای چند تایی که میزنیم کمتر بشن. 3 تا پایه بلند میزنیم، کار رو برمیگردونیم. اینجا 2 تا پایه بلند رو ما تبدیل به 3 تا پایه بلند میکنیم. این 2 تا و سومی رو تو فضای زنجیره‌ای میبافیم. 2 تا زنجیر میزنیم و نگاه کنید وسط این 5 تا پایه بلندی که یک جا بافتیم دوباره شروع به بافت 5 تا پایه بلند یک جا میکنیم. خب این 3 تا پایه بلند 5 تایی که ما رج قبل زدیم قراره تو این رج تبدیل به 2 تا بشن و کمتر بشن. دوباره تو فضای بعدی وقتی ما میخوایم این 5 تا پایه بلندی که یک جا میزنیم رو زیاد کنیم، یعنی از یکی تبدیل به 2 تاش کنیم، تو فضای زنجیره‌ای میبافیم. ولی وقتی میخوایم کمش کنیم تو اون فضایی که یعنی بخوایم اون 3 تا رو تبدیل به 2 تا کنیم، ما میایم بین فضاهایی که زنجیر ندارن میبافیم. امیدوارم که متوجه منظورم بشین. خب ما 2 تا زنجیر زدیم. رج قبلی که یک دونه پایه بلند زدیم، بعد یه دونه رو تبدیل به 5 تا پایه بلند کنیم. 2 تا رو تو قسمت فضای زنجیره‌ای میزنیم. سومین پایه بلند رو تو اون پایه تکی میبافیم و 2 تای دیگر رو تو فضای زنجیره‌ای بعدی و 2 تا زنجیر میزنیم. این 2 تا زنجیری که زدیم 5 تا پایه بلندی که یک جا زدیم رو رد میکنیم و تو فضای بینشون 5 تا پایه بلند رو میبافیم و تا انتهای رج این کار رو تکرار میکنیم. خب اینم رخ جذاب بافتمون که در حال کامل شدنه. 2 تا زنجیر میزنیم تو فضای زنجیره انتهای رج، 2 تا پایه بلند میزنیم. تو پایه بلند رج قبل یک پایه بلند دیگه و تو زنجیره که ابتدای رج زدیم تو سومین زنجیره یک پایه بلند میبافیم که جمعاً 4 تا پایه بلند میشن. مثل ابتدای رج 3 تا پایه بلند میزنیم، کار رو برمیگردونیم. اینجا 4 تا پایه بلند رو تبدیل به 6 تا پایه بلند میکنیم که 4 تاشون رو تو پایه ها میبافیم، 5 تاشون رو تو پایه ها میبافیم و یکیشون رو تو فضای زنجیره‌ای. 2 تا زنجیر میزنیم، 5 تا پایه‌ای که بافتیم رو رد میکنیم، تو فضای بین این 2 تا
5 تا پایه یک جا می بافیم و این دوتا پایه بلند 5 تایی رو تبدیل به یه دونه پایه بلند 5 تایی می کنیم. 2 تا زنجیر میزنیم تو فضای زنجیره‌ای که قبل و بعد این 5 تا پایه بلند زدیم. 2 تا پایه بلند می بافیم. باید اینجا 9 تا پایه بلند تکی ببافیم. ابتدا و انتهاش هم 2 تا زنجیر یادتون نره. نه تا پایه بلند رو که بافتیم 2 تا زنجیر میزنیم و دوباره تکرار ابتدای رج تا انتهای این کار رو تکرار کنید. خب اینم از شکل بافتمون که کامل شده همونطور که میبینید. 2 تا زنجیر میزنیم برای انتهای رج. تو فضای زنجیره‌ای 2 تا پایه بلند میبافیم. و 4 تا پایه بلند دیگه که جمعاً میشن 6 تا پایه بلند که مثل ابتدای رج. آخرین پایه رو هم مثل 2 تا رج قبلی تو 3 تا زنجیری که رج قبل زدیم تو سومین زنجیره 1 پایه بلند رو میبافیم. 3 تا پایه بلند میزنیم بر رج بعدی و کاملا رج اول رو تکرار میکنیم. یعنی 7 تا پایه بلند میبافیم مثل کاری که تو رج اول انجام دادیم. از اینجا به بعد باز تکرار رج اول، دوم، سوم، چهارم و پنجمه. یعنی از الان کاری تکرار میکنید که ما از رج اول تا رج قبلی تکرار میکردیم. 7 تا پایه بلند میزنید، 2 تا زنجیر، هفت تا پایه بلند، 2 تا زنجیر و 1 پایه بلند تو این 5 تا پایه بلند چند تایی میزنیم و 2 تا زنجیر دوباره. 13 تا پایه بلند دقیقا مثل رج اول. 2 تا پایه بلند رو تو فضای زنجیره‌ای میزنیم و 11 تا پایه بلند دیگر رو هم میبافیم. تا انتهای رج این کار رو تکرار کنید. پس از اینجا بعد دوباره تکرار رج اول تا رج قبلیه. امیدوارم که از این آموزش لذت برده باشین. اگه جایی براتون نامفهوم یا گنگ بود حتما برام کامنت کنید. من جواب سوالتون رو میدم و راهنماییتون میکنم. اگه درخواست آموزش هم داشتین برام کامنت کنید. من سعی میکنم که ویدیوهای بعدیم از درخواستای شما باشه.